سلام. به درس 30 و سوم کیمیا صنف 11 خوش آمدید. در این درس درباره تخلیص، استخراج و تولید فلزات صحبت می‌کنیم. تخلیص، استخراج و تولید فلزات. تخلیص، استخراج و تولید فلزات فرآیندهای مهمی در صنعت متالورژی و علم شیمی هستند. این فرآیندها به ما این امکان را می‌دهند که از کانی‌ها و سنگ‌ها به عنوان منابع اصلی فلزات مورد نیاز خود را جدا کرده و به شکل خالص تولید کنیم. در زیر به جزئیات این فرآیندها پرداخته می‌شود. 1. تخلیص. تخلیص یک فرآیند مهم در تولید فلزات است. این مرحله شامل جداسازی و استخراج فلز از کانی‌ها و سنگ‌های معدنی می‌شود. این مرحله معمولاً شامل مراحل زیر می‌شود. خرد کردن، کانی‌ها و سنگ‌ها خرد می‌شوند تا به اندازه‌ای کافی کوچک شوند و سطح دسترسی به فلز افزایش یابد. جداسازی، فلز از کانی جدا می‌شود. این می‌تواند به وسیله فرآیندهای مختلفی نظیر جداسازی گرانرویی و مغناطیسی انجام شود. 2. استخراج. استخراج فلزات از مواد معدنی جدا شده در مرحله تخلیص انجام می‌شود. این فرآیند به وسیله متداول‌ترین روش‌های نظیر فرآیند کاهش و الکترولیز انجام می‌شود. به عنوان مثال، در فرآیند کاهش، اکسید فلز به وسیله یک عامل کاهنده نظیر کربن یا هیدروژن به فلز تبدیل می‌شود. 3. تصفیه و تصفیه نهایی. فلزات تولید شده ممکن است شامل آلاینده‌هایی باشند که باید از آنها تصفیه شوند. این فرآیند تصفیه شامل مراحل نظیر الکترولیز، تصفیه حرارتی یا کیمیایی می شود تا فلز به شکل خالص به دست آید. 4. تولید و فراوری نهایی. بعد از تصفیه، فلزها به شکل خام تولید می شوند و ممکن است به صورت محصولات نهایی تولید شوند. این مرحله شامل فرآیندهای فراوری نهایی نظیر مسکوبی، فرآیندهای کوبیده کردن و تشکیل شکل‌های نهایی فلز می شود. 5. کنترل کیفیت. تمام مراحل تولید فلزات مورد کنترل کیفیت قرار می‌گیرند تا اطمینان حاصل شود که فلزات تولیدی مطابق با استانداردها و مشخصات مورد نیاز هستند. این فرآیندها در تولید مختلف فلزات مورد استفاده قرار می‌گیرند، از جمله آهن، مس، طلا، نقره و بسیاری دیگر. هر فرآیند مختص به نوع فلز و منبع آن میباشد و نیازمند دانش و تخصص در زمینه‌های کیمیا، متالورژی و مهندسی میباشد. با توجه به تنوع فلزات و فرآیندهای مختلف متالورژی، تحقیقات مستمر در زمینه بهبود روش‌ها و تکنولوژی‌های تخلیص و تولید فلزات ادامه دارد. هدف اصلی این تحقیقات عبارتند از 1. بهره وری افزایشی، تلاش برای بهره وری افزایشی در فرآیندهای تولید فلزات به منظور صرفه جویی در مصرف منابع مانند انرژی و مواد اولیه. 2. کاهش تأثیرات زیست محیطی، توسعه فرآیندها و تکنولوژی‌های کمتر مضر برای محیط زیست به منظور کاهش آلاینده‌ها و اثرات زیست محیطی مختلف. 3. بهبود کیفیت و خاص فلزات تولیدی به منظور افزایش استفاده پذیری و مقاومت در برابر خوردگی و سایر خسارات. 4. تولید فلزات نادر، تحقیقات در زمینه تولید فلزات نادر و فلزات استراتژیک برای مصارف پیشرفته و افزایش توانایی تولید مستقل کشورها در این زمینه. 5. استفاده از تکنولوژی‌های پیشرفته، اعمال فناوری‌های پیشرفته نظیر نانوتکنولوژی در تولید و بهبود خاص فلزات. 6. مدیریت بهینه پسماندهای مرتبط با فرآیندهای تخلیص و تولید فلزات به منظور کاهش آلودگی محیطی. با پیشرفت تکنولوژی و دانش علمی، تولید فلزات به شکل‌های متنوع‌تر و کارآمدتر انجام می‌شود. این فلزات از اهمیت اقتصادی بسیاری برخوردارند و در صنایع مختلف نظیر خودروسازی، ساختمان‌سازی، الکترونیک و فضاپیما سرمایه گذاری می‌شوند. همچنین تأثیرات زیست محیطی این فرآیندها نیز مورد توجه قرار گرفته و تلاش‌های بسیاری برای کاهش آثار زیست محیطی انجام می‌شود. این فعالیت‌ها به توسعه پایدار و مسئولانه در زمینه تولید و مصرف فلزات کمک می‌کنند. تشکر از توجهتان. تا درس بعدی روز خوش.
همچنان صفحه‌های ارتباطی ما را نیز دنبال کنید.